و وقت بخیر خدمت دوستان گرامی. جلسه دیگری داریم برای بررسی هفتگی بازار فارکس. خب ببینید، یک نکته‌ای هست قبل اینکه جلسه رو شروع کنیم، چون دوستانی هستن که اولین بار از یوتیوب میان و این ویدیو رو میبینم و با این روش آشنا نیستم، من اول به زبان ساده پوزیشن های احتمالی و جهت حرکت مارکت رو بیان میکنم. بعد به صورت اختصاصی و علمی راجع به بازار صحبت میکنیم، به خصوص برای دوستانی که به صورت علمی و دقیق دارن این روش رو پیگیری میکنن. قبل از همه طبق معمول میریم سراغ ایندکس دلار. قبل از اینکه ایندکس دلار رو شروع بکنیم، اولا پیشنهاد میکنم که تحلیل‌های هفته‌های قبل رو دیده باشید. خب هر یک نکته فاندامنتالی رو با هم دیگه بحث بکنیم. ببینید، ما سه حالت داریم. این سه حالت و این سه شرایط مختلف رو با هم بررسی میکنیم تا این سوالی که برای دوستان هست، این که ایندکس دلار با بقیه بازار چه کورلیشنی داره رو بگیم. چون من در جمع‌های مختلف در کلاب هاوس، اینستاگرام، جاهای دیگه میبینم که بعضیا خب ادعا میکنن اصلا ربطی نداره، هر کدوم راه خودشون میره، یکی میگه همجهته، یکی میگه همجهت نیست. این به خاطر اینه که شرایط رو در نظر نمیگیرم، وگرنه شما با ایندکس دلار میتونی کل بازار فارکس رو دستت بگیری و جهتش رو تعیین بکنی. ببینید، ما سه تا حالت داریم در جهان. یکی اوضاع نرماله، یعنی جنگ و اینایی در نظر نیست یا مد نظر بازار نیست و اون شرایط نرماله. در این شرایط تنها چیزی که مهمه، یعنی این قسمت اول، چیزی که برای تو بازار مهمه نرخ بهره در آمریکاست که اونم مربوط به ایندکس دلار، که در این صورت اگر ایندکس دلار بالا بره، یورو، داو جونز، نزدک، طلا پایین میان و بالعکس. یعنی ایندکس دلار پایین بره، یورو بالا میره، شاخصهای سهامی مثل داو جونز، نزدک، اس&پی بالا میرن، طلا هم بالا میره. شرایط دوم وقتی است که ترس از جنگ خارج از آمریکا باشه، مثل جنگی که بین ایران و اسرائیل بود، یا جنگی که بین اوکراین و روسیه هست، یا جنگی که پاکستان و مثلا هند با هم داشتن. این ترس ها وقتی اتفاق میفته و این ترس غلبه میکنه بر بازار، ایندکس دلار بالا میره، طلا بالا میره، ولی شاخص های سهامی مثل داو جونز و نزدک پایین میاد، یورو هم پایین میاد. یک شرط دیگه داریم، شرایطی است که ترس از اوضاع داخل آمریکا باشه، نه جنگ. معمولا جنگ فعلا داخل آمریکا نیست، فعلا بیشتر اوضاع اقتصادی مثل تعرفه ها. وقتی صحبت از تعرفه ها میشه، ایندکس دلار پایین میاد، شاخص های سهامی داو جونز، نزدک پایین میان، یورو بالا میره، طلا هم بالا میره. پس بستگی به این سه شرطی که شما میتونید جهت کورلیشن بین ایندکس دلار و بقیه بازار رو تعیین بکنی. بعضی وقتا اینا با هم اتفاق میفته، شما باید ببینید بازار به کدومش بیشتر اهمیت میده. مثلا الان هم صحبت تعرفه هست، خب هم صحبت صلح بین روسیه و اوکراین هست که بشه یا نشه، و هم صحبت کاهش نرخ بهره در آمریکاست که در نهایت اتفاق خواهد افتاد. به نظر من احتمالا ما در سپتامبر، یعنی ماه بعد، کاهش 25 نقطه‌ای رو داشته باشیم و در دسامبر کاهش دوباره 25 نقطه. 4 تا کاهش هم احتمالا سال بعد باشه، مگر اینکه تعرفه ها باعث افزایش تورم در آمریکا بشه و باعث کاهش اشتغال در آمریکا بشه. اون وقتی که دیگه نه، کاهش نرخ بهره اتفاق نمیفته و احتمالاً دوباره افزایش نرخ داشته باشه اگه تورم بره بالا. و از طرفی هم که احتمال صلح آمریکا و اوکراین و روسیه هم هست که اینا همه هر سه تاش داره بر بازار اثر میذاره. خب برگردیم به بحثمون. ما در مورد ایندکس دلار هفته پیش تحلیلی که داشتیم این بود. ما اینجا بودیم، گفتیم که ایندکس دلار یه نود یک ساخته، اومده پایینش رو
زده ولی بالاش رو نزده. گفتیم حداقل حرکت اینه که ایندکس دلار بیاد به سیمتری مینیمم برسه. اینجا سیمتری مینیمم هست. یعنی چی؟ یعنی این حرکت رو اندازه میگیریم میایم میذاریم از اصلاح حرکت و این سیمتری رو داده. ما میگیم ایندکس دلار باید بیاد پایین که اونجا هم حتی من این پوزیشن برای یورو تعریف کردم. الان میریم بهش میرسیم. هنوز به تارگت نرسیده ولی احتمالاً دلار یه پایین داریم بعد برگشت داریم. پس احتمالاً ما یه لانگ داریم بعد یه سل داریم در بازار. لانگ منظورم الانه، سل وقتی که ایندکس دلار به اینجا برسه یه بالا میره. تازه این که بالا میره اینجا که یک هست این میشه 2 و این باید ببینیم ما یک رو نقض میکنه و میره به سمت بالا یا بازار میاد یه 2 میسازه ادامه میده میره پایین. این بر اساس شرایط فعلا حرکت ایندکس دلار به این سمت، برگشت به این سمت رو ما داریم. بر همین اساس میریم برای یورو ببینیم که چی داریم. خب اول گفتیم میخوایم ساده صحبت بکنیم. بخوایم ساده در این مورد صحبت بکنیم ببینید ما برای یورو این سیمتری رو داریم. هفته پیش صحبت کردیم گفتیم اینجا تارگته، این منطقه تارگته. الان کسی بخواد یورو رو لانگ بکنه در این محدوده میتونه لانگ بکنه، این پایین رو استاپ بذاره، تی پی رو هم بذاره اینجا. چرا؟ الان صحبتش رو میکنیم. بعد از این یک سفید شما میبینید که بازار اومده برای ما یک آبی ساخته، 2 آبی ساخته، یک قرمز، 2 قرمز ساخته، یک سبز، 2 سبز و اصلاح رو تموم کرده. حرکت به سمت 3 قرمز هست. 3 قرمز میشه همون 3 آبی میشه 2 سفید. حداقل تی پی اینجاست، حد اکثر این بالاست که احتمالش کمه و در این منطقه باید از لانگ خارج شد که این سیمتری که برای 1 2 قرمز داریم بهتر اینجا برای خروج هست. این سیمتری هست. این میشه یک پوزیشن سیمتری مینیموم برای یورو. بعد که تموم شد میشه این کنار بازار حرکات خودش رو بکنه، شاید اصلا بره بالاتر. وقتی برگشت به سمت پایین باید هم این اصلاح رو بده هم این اصلاح رو بده که ما این بالا بگیم 2 سفید داریم، 2 سفید داریم تا این 1 2 سفید دوباره برای ما پوزیشن لانگ رو در این محدوده بده. از این بالا هم میتونیم سل بکنیم. این شد حرکتی که برای یورو در نظر داریم برای این هفته و شاید ادامه دار باشه برای هفته‌های بعدی. خب حالا میریم برای طلا. قبل اینکه طلا رو بخوایم کامل توضیح بدیم یک نکته در مورد طلا هست. این چارت فیوچرز طلا هست، GC1 فیوچرز طلا هست. ببینید من یک نکته‌ای بگم. ببینید ما در چارت طلا شما دقت بکنید اینجا یک گپ داریم. گپ ها در مارکت 2 جور هست. یک گپ های قیمتی رو داریم، گپ های قیمتی داریم. خب قیمتی یعنی چی؟ یعنی اینکه بازار بسته میشه یه اتفاقی در دنیا میفته، مثلا جنگ شروع میشه یا مثلا یک صلحی اتفاق میفته. مثلا اینجا تا جایی که یادمه این گپ مربوط به ایران اسرائیل بود فکر کنم، یا مال هند و پاکستان، یکی از اینا که توقف شد جنگشون. اینجا این قیمتی نیست، این بر اساس کانترکت، قرارداد. فیوچرز مثل بازار اسپات نیست، قراردادهایی صادر میشه ماهانه و اون قراردادها وقتی تموم میشن قرارداد ماه بعد اجرا میشه. قرارداد ماه بعد ببینید این پایینم علامتش رو گذاشته. خب این قرارداد ببینید قرارداد جولای بوده برای آگوست و الان دسامبرش، یعنی مال 2 ماه بعدش باز شده، به خاطر همین بالاتر شکلی گرفته. خب یعنی خب انتظارات اینه که در دسامبر طلا رو گرونتر دارن میخرن و میگن که قرار بالاتر بره. این گپ های قیمتی که بر اساس قرارداده روی چارت نباید تاثیر بذاره، ولی قیمتی ها باید بذاره. قیمتی ها رو شما در چارت
عادی یا همون CFD میبینید اون گپ ها رو، اتفاق افتادنشون رو، ایناش اینجاست. ولی اینجا نمیبینید قراردادی ها رو، اونایی که مربوط به کانترکت هستن رو نمیبینید. برای همین این رو نباید مد نظر قرار بدید. یک رو مد نظر قرار بدید، دو رو مد نظر قرار نمیدید. حالا یک امکانی هست در چارت فیوچرز. این امکان اینه که دارم اینا رو پاک کنم. این امکان اینجا شکل میگیره. ببینید این پایین گوشه، خب زیر تنظیمات نوشته BADG، خب اجاست میکنه برای کانترکت چینج. شما وقتی اینو میزنید میاد کانترکت ها رو حذف میکنه، دیگه کانترکت نمیمونه. متوجه شدید؟ دیگه ما اینجا گپ های قیمتی کانترکت نداریم، ولی گپ های قیمتی مربوط به خود بازار رو نگه میداره. خب اگه بخواید این گپ های قیمتی حذف بشه، این رو فعال بکنید که چارت شما درست دیده شه. الان این چارت فیوچرز درسته و به قول معروف منطقیه. برای ما از چارت فیوچرز برای چی استفاده میکنیم؟ میخوایم ببینیم که نودهای اصلی زده شده نشده، جهت مارکت کجاست. مثلا الان میبینید ما در فیوچرز اینجا رو 1 داریم، دوباره اینجا رو 1 داریم و بازار رفته بالای هر دوتا رو زده. این یعنی این که به سمت بالاست جهت مارکت و این کف بسته هست، همچنان که سری قبل این کف بسته بود. پس بازار رو لانگ داریم میبینیم بر اساس چارت فیوچرز. حالا میاییم بر اساس شمارش، چه شمارشی داره. میریم 15 دقیقه، میخوایم ببینیم که کجا ما ترید بکنیم. خب در چارت فیوچرز میبینید یک نارنجی بازار ساخته، یک آبی اومده بالا، یک زرد، دو زرد رفته، سه زرد و شده دو آبی کلش. یک دو زرد، ببخشید یک دو سه زرد، اینا تبدیل شده به دو آبی. بعد بازار اومده، ما میایم این رو سیمتری میگیریم. اوکی، این سیمتری رو میاریم برای حد اکثر میذاریم، بازار تارگتش رو داده. پس این بالا بعد دو آبی چی داده؟ یک قرمز، دو قرمز، سه قرمز که با هم شده سه آبی، متعاقبا شده دو نارنجی. یعنی این رو دوش رو به ما داده. این داره به ما میگه که این کف استاپه و شما باید این چارت رو اصلاح که تموم شد لانگش بکنید. این داره اینو میگه، یعنی بازار همچنان لانگ هست، بازار حق داره حتی تا اینجا بیاد، حق داره. پس ما باید تمرکزمون بر روی ریزش باشه، کاری به این سمت چپ نداریم، فقط اینجا رو یه استاپ میذاریم، میگیم اینو نباید بره پایین چون جهت عوض میشه. اینو بره پایین دیگه این کف ها همه زده خواهد شد و ما خیلی میریم پایین. خب حالا ریزش رو نگاه میکنیم. ببخشید، در ریزش در 1 دقیقه از سقف که میخوایم شروع بکنیم، من اینجا رو باز میکنم، شما ببینید چرا 1 داره اینجا. ببینید اینجا 1 داریم، این 1، این حرکت از سقف اومده پایین رفته بالا، این شده 1 قرمز. ببینید زدم 1 قرمز، سپس بازار اومده 2 قرمز ساخته. بعدش این چارت رو جمع کنیم، حالا تا پایین رو ببینیم. بازار اومده 1 2 قرمز، 1 2 زرد، گفتیم 3 ست 1 2 روند تمامه. بعد از 1 2 زرد باید 1 2 سبز داشته باشیم. 1 2 سبز یعنی تمام. بعد از 1 سبز ما 1 آبی داریم، اومده پایین 2 آبی، بعدی دوباره یه بیس ساخته، این بیس رالیه. بیس رالی تمام شد، بازار باید لانگ بشه و ما لانگش باید بکنیم. سیمتری هایی هم گذاشتیم، سیمتری دوبل 1 2 قرمز، 1 2 زرد تقریبا توی محدودن و سیمتری ماکسیموم 1 2 آبی. یعنی این 1 2 آبی رو گرفتیم میذاریم، سیمتری مکس میشه اینجا. پس
من اصولاً منتظر چی هستم؟ منتظر اینم. بعد از یک بنفش بازار رالی کرده، یه یک ساخته، یه دو ساخته، الان یه پایین بیاد، در این محدوده باید دنبال لانگ باشم. حالا بریم برای چارت عادی، چون ما با این ترید داریم میکنیم. در این چارت عادی ببینید ما اونور چی داشتیم؟ یک دو نارنجی. این حواستون باشه، ما اونور این یک دو نارنجی رو فعلا داریم و منتظر سه نارنجی هستیم. ببینید در چارت فیوچرز یک بار دیگه ببینید، ما یک دو نارنجی رو داریم، منتظر سهش هستیم. خب این متناظر بخواد اینجا عملی بشه چه اتفاقی باید بیفته؟ اینجا یک نارنجی داریم، یک آبی، دو آبی، یک سبز، دو سبز، یک بنفش، بعدش یک قرمز، دو قرمز، سه قرمز، اومده زیر یک بنفش رو زده. میگه سایکلی که از این یک آبی باز شده بود اینجا بسته شد و شد دو نارنجی. خب این دو نارنجی سیمتری این یک دو نارنجی، ببینید سیمتری مینیمومش رو داده، ببینید بالاش رو زد. اوکی. حالا یه نکته، اینجا اومده بود بالاش رو زده، دوباره برگشته. دقت میکنید اومده بالاش رو زده و برگشته. اگه میخواست اگه میومد این زیرو میزد، سایکل یک دو نارنجی بسته میشد. پس این میشه استاپ برای ما همیشه. این دو میشه استاپ. چرا؟ چون به سیمتری مینیمم نرسیده. شما میتونید اینو استاپ بذارید به عنوان این سایکل، یعنی یک دو بیس رالی. یعنی بازار وقتی نمیتونه با این یک دو به سیمتری هاش برسه و با این بیسی که میسازم نمیتونه برسه، رالی میکنه. شما اینجا وقتی به سیمتری رو ببینید مینیمم رو اومد با رالی رسید. نکته دیگه ای که هست اینه، شما در فیوچرز یک دو نارنجی داری، سه نارنجی نداری، میخواد بره برای سه نارنجی. پس اینجا نباید سایکل نارنجی بسته شه که یک دو سه شه. پس چه اتفاقی باید بیفته؟ باید این یک قرمزی که اینجا هست، این دو قرمزه نباید زیر یک قرمز بخوره. ما باید بیاییم از همینجا لانگ بشیم بریم بالا. برای چی؟ برای سیمتری ماکسیموم یک دو نارنجی. اوکی؟ حالا یک قرمز داریم، بعد این داخل هم یک دو کرد، سه ست یک دو کرد تا خودشو به دوی قرمز رسوند. ببینید داخلش رو ببینید، یک دو آبی، یک دو سبز و اینجا یک دو بنفشی که بعدش یه رالی هم کرده، کلن شده سه بنفش بالا و تمام شد. این سه ست ها خیلی مهمه. خب پس به زبان ساده شما پوزیشنی که دارید اینه، اینجا منطقه لانگ، اینجا منطقه خروج. این پوزیشنیه که داره به شما میده. این بهتون یک پوزیشن 1/5 رو خواهد داد. از همین جایی که هست رو من گرفتم. احتمال داره در تایم لندن که 1 ساعت 10:30، حالا کی آپلود بشه شما ببینید رو نمیدونم، تا 1.5 ساعت دیگه لندن شروع بشه شاید این پایین رو ببینیم. اون وقت به شما 1/10 خواهد داد. خب اینجور وقتا برای یک تریدر سخته. چرا؟ اگه منتظر بمونه شاید نیاد و این 1/5 1/4 رو از دست بده، 1/5 رو. اگرم فول بیاد، وقتی میاد اینجا هم استرس میگیره، هم نمیتونه دوباره اضافه کنه. پس دو پله‌ای همیشه وارد شید، یک پله اینجا، یک پله این پایین. استاپ هم ثابت. مثلا اگه بخواید نیم درصد بذارید، 25 صدم اینجا، 25 صدم این پایین. اون وقت یکیش بهتون 1/5 میده، یکی 1/10 میده، مجموعا میشه 1/7.5 اگه نصف نصف ورود کنید. و شما در مجموع یه دونه 1/7.5 میرید و همین پوزیشن برای کل هفته کافی هست. یک نکته دیگه اینه که ببینید این شاید بیاد این پایین رو بزن، چه اتفاقی میفته؟ این وقتی زده شد من میگم در طول هفته بازار داینامیک، نوت‌ها تشکیل میشه، نقض میشه، تأیید میده. ما در اول هفته داریم اینا رو میگیم. من معمولا تو گروه تلگرامیم اینا رو آپدیت میکنم.
اتفاق جدیدی بیفته و جهت روند عوض بشه، اینا رو زود اطلاع میدیم. مثلا الان میگیم جهت ترند لانگ، مثلا اگه این زده بشه میگیم که سل، اون وقت تو گروه اعلام میکنیم، شمارش ها آپدیت میشه. اگه میخواین شما هم دسترسی داشته باشید، در بیو من در همین یوتیوب هم آدرس لینک کانال و گروه تلگرام و اینستاگرام و تیک تاک و همه هستن، میتونید برید، میتونید درخواست بدید عضو گروه ما بشید. هم بورس هست، هم کریپتو هست، هم فارکس هست، جداگانه هستن. فقط با تنها به قول معروف نکته‌ای که ما داریم، اکانت هایی که میان در تلگرام باید داره هویت باشن، یعنی اسم و عکس داشته باشن. تنها شرط ما اینه، وگرنه این کانال و این آموزش رایگان هست و رایگان خواهد ماند. خب این رو برای طلا هم صحبتش رو کردیم. بریم الان برای شاخص‌های سهامی. خب در ادامه میریم برای شاخص‌های سهامی. از همه دوستان درخواست دارم تا آخر ببینن، چون کلی نکات دارم میگم بهتون که خیلی براتون مفید واقع خواهد شد. دوستانی هم که تازه در یوتیوب دارن این ویدیوها رو میبینن، این یک روش خیلی خوب اثبات شده است در این چند وقت اخیر. میتونید برید تحلیل های هفته‌ای پیش رو، حتی از سال پیش رو ببینید. خیلی تحلیل های خوبی داشتیم و نتایج درستی داشتیم و معمولا ترند رو ما درست حدس زدیم. خب چون ببینید هر هدف هر تریدر پیدا کردن ترنده. شما ترند رو پیدا کنید، در جهت ترند میتونید پشت سر هم ترید بکنید. در مورد داو جونز هفته پیش یک ایرادی داشت تحلیل من، با تذکر دوستان در گروه باعث شد که این رو من هم متوجه بشم و اشتباه هم رو اینجا درست بکنم. ببینید ما هفته پیش گفتیم این پایین زده خواهد شد، فقط مشکلی که هست اینه، ببینید ما اینجا یه یک داریم که این یک بیسه برای یک دوی قبلی که بوده. این رو همیشه به یاد داشته باشید، بازار یک دو، خب بعد یه بیس میسازه. حالا این بیس میتونه بالای دو باشه یا پایین دو باشه، مهم نیست. اگر با این بیس نتونه به حداقل سیمتری که گرفته میشه از اینجا تا اینجا و از اینجا تا اینجا برسه، این بیس نمیاد زیر دو رو بزنه. اگه زیر دو رو بزنه اینجا رو، این یکه این دوه، اگه بیاد زیر اینو بزنه، این میگه که اصلا ترند صعودی نیست، ترند نزولیه. خب و معمولا خب چون تحلیل ازش داریم این اتفاق، حالا اگه بیفته میفهمیم ترند رو اشتباه فهمیدیم، ولی اگه ترند رو درست فهمیده باشیم، این میاد بیس رو میسازه برای رسیدن به سیمتری، این سیمتری و حتی سیمتری ماکسیموم، میاد بیس میسازه، حجم جمع میکنه و حرکت میکنه به صورت رالی برای زدن اون سیمتری اصلی. و بعد از این بیس رالی که صورت میگیره، همیشه گفتیم این رالی باید 1 2 3 کامل باشه. خب 1 2 3 باید کامل باشه. خب بر همین اساس بعد از این یک قرمز، ما اینجا که آتش بس بین ایران و اسرائیل رخ داد، 2 تا یک ساختیم. ببینید یک زرد یک سفید. یکی از این یک های زرد اومده بالا، اینجا 2 شده، اینجا 3 شده، اومده زیر 2 رو زده و این یک سفید رو اون بالا 2 کرده. این داره میگه که من به سمت بالا خواهم رفت. در ریزشی که اتفاق افتاده یه یک ساخته، یه 2 ساخته، تا بالای یک رو نزنه میتونه بیاد اول 3 رو بده بعد بره بالا، یعنی بیاد 1 2 از اینجا بیاد 3 رو بده بعد بره بالا. این کارم میتونه بکنه، این رو مد نظر داشته باشید. خب حالا از این 2 زرد ما بازار اومده رفته بالا. حالا من اینو میذارم 15 دقیقه که قشنگ نوت ها دیده بشه که بتونم نکات رو بهتون بگم. ببینید نکاتی که هست، بازار این پایین بعد از این یک سفید یه یک دیگه ساخت
وقتی این یک رو تأیید کرد شما لانگ بکنید، حداقل این یک آبیتون تا 3 نشده از بازار نرید بیرون. خب یعنی شما یه پوزیشن اینجا باز میکنید، استاپ رو میذارید زیر این یک، تا زمانی که این یک آبی 2 3 نشده شما خروج نمیزنید. اگه این کار رو میکردید حداقل اینجا خروج میزدید و این پوزیشن ببینید چه پوزیشن خوبی میشد. خب حالا این یک آبی چی شده؟ بعدش اومده یه یک قرمز ساخته، بعد یک نارنجی، 2 نارنجی، 3 نارنجی، شده چی؟ 1 2 قرمز. خب شده دوباره 1 2 قرمز. بعدش اومده رفته بالا، اومده پایین و برای شما 2 آبی رو ساخته. یعنی اگه می اومدید یه سیمتری از این 1 2 قرمز می گرفتید، این 1 قرمز 2 قرمز مینیمومش رو میذارید، شما اینجا خروجتون رو میزدید. خب این بالاهاشی که اصلا به ما ربطی نداره. دقت کنید، شما اگه میخواید تو این بازار بمونید، شما قرار نیست در این کف وارد شید، قرار هم نیست در این سقف خروج کنید. شما در جای مطمئن باید ورود بکنید، در جای مطمئن باید خروج بکنید اگه میخواید تو این بازار بمونید. اگه عشق اینو دارید که در نوک وارد شید، در نوک خروج بکنید، نمیدونم از این کارا دنبالش باشید، بعد یک مدت اکانتتون از بین خواهد رفت و رشد نخواهد کرد. نکته دوم، در ترید جایی که ریسک به ریوارد بالای 1 نبود شما ترید نکنید، حتی اگه مطمئن باشی که اون پوزیشن به سود میرسه. شما اگه 50 ببینید، شما اگه قدرت پیش بینیتون بالای 50% باشه و پوزیشن هایی که میگیرید بالای 1 به 1 باشه، یعنی به شما 1 به 1 و نیم، 1 به 2، 1 به 2 و نیم بده، اکانت شما در بلند مدت رشد میکنه. ولی اگه شما 90% جهت بازار رو درست تشخیص بدید، خب ولی ریسک به ریواردتون زیر 1 باشه، یعنی 1 به 1 نباشه، 1 به نیم باشه، در بلند مدت ضرر خواهید کرد. کسایی هستن که وین ریتشون، یعنی تشخیص درست پوزیشن برای اونها در حدود مثلا زیر 50%، 30%، 40%، ولی ریسک به ریوارداشون 1 به 4، 1 به 3، 1 به 5، اینا اکانتشون ولی رشد میکنه. پس مهم نیست که شما همیشه درست تشخیص میدید، مهم اینه که ورود خروجتون درست باشه. خب این نکته رو هم بگم، در سیمتری ها همیشه دنبال خروج و ورود باشید. در سیمتری ها بعضی ها میگن که آقا ما مثلا میگم وقت ندارم بشینم مثلا بشمارم در 1 دقیقه، ما میگیم اب نداره، شما این سیمتری رو بگیر، مثلا ورودم کردی از پایین، اینو میذاری دیگه، اینجا رو فکر کن تو بازار نیستی، تیپیت رو بذار برو، بعدم نه هرس بخور که این رفت تا اینجا کاش بودم، چون شایدم بودی به قول معروف نمیبستی و بازار از همینجا یهو میریخ میومد استاپت هم میزد. پس سود واقعی رو وردارید. خب نکته بعدی، بازار اینجا این 1 2 آبی رو که اومده، اون بیسی رو که توضیح دادم رو دارم میگم. ببینید مینیمم سیمتری کجاست؟ اینجاست. این بیسی که ساخته نتونسته به سیمتری مینیمم برسه، پس بهترین کار اینجا استاپ گذاشتن و ورود به لانگه. شما یه لانگ میگیرید، میایید بالا، بالای سیمتری خروجتون رو میزنید، دوباره بازار میفته این 1 2 سفید رو میده، این ریزش رو میشمارید. الان میریم تو 1 دقیقه میشماریم، پایین کارش که تموم شد دوباره اگه لانگ میکردید میاد بالا. حالا سیمتری مینیمم این 1 2 سفید، سیمتری مینیمم این 1 2 سفید ببینید این بالاست. خب تحلیلی که ما داریم اینه که آقا فعلا این بازار میره بالا، این سیمتری رو میزنه، من خروج میکنم. بعد از این سیمتری چی هست؟ اون یکی که در نزول داشتیم، اگه اومد من خروج زدم، اومد اینو زد، مطمئن باشی با زدن این نوت بازار میفته. افتاد، شما میفهمی که اولا این پایین دیگه نمیره، دوم هم بر اساس چیزی که از اینجا تا اینجا اومده میتونید به فکر
لانگ مجدد برای زدن سقف باشید. خب این هم از این. حالا بریم اول 1 دقیقه اینجا رو ببینیم ریزش رو. این همون جاییه که بازار ریزش کرده بود. بریم اینجا رو بشماریم. ببینید از این بالا بازار یه 1 ساخته، یه 2 ساخته، 1 ساخته، 2، 3 با 1 2 قبلی شد 1، یه 1 کامل. این پایین شده 2. حالا اینجا 1 و 2 نارنجی. فکر کنید هنوز این پایین اتفاق نیفتاد. یه 1 2 نارنجی شما دارید. پس ببینید با هر برگشتی نباید ورود بکنید. 1 2 نارنجی دارید. این پشتم از بالا که شروع شده این معمولا 1 2 3 رو میره. میذارید اینجا میشه مینیمم. میگید اگه رسید به اینجا من لانگ منتظر میشم، مگر اینکه ترند چون صعودیه در نزول سیمتری رو کامل نکنی، یعنی نرسه به این. وقت چه اتفاقی میفته؟ شما اینجا رو میذارید برای خط، برای اینکه بدونید کف بسته است، یعنی 3 نارنجی اتفاق افتاد. اگه بازار برگشت رفت بالا اینو زد، تمامه، این پایین بسته شد، 1 2 3 ریزشی تموم شد و شما باید بر اساس شمارش صعودی شروع به ترید بکنید. میخواید زودتر وارد شید، خب اینجا دوباره یه 1 ساخته، اومده پایین، اومده اینجا رو زده. اینجا رو که زد بالا، این 1 نزولی رو زد، یعنی چی شده؟ یعنی اینجا 1 2 نارنجی که پشت داشتیم، اینجا هم یه دونه 1 2 زرد رو داشتیم، اومده نقص کرده، یعنی دیگه پایین نمیرم. اینجا میشه استاپ. بر اساس چیزی که از اینجا هم حرکت کرده شما یه ورود میکنید و بر اساس شمارش داخلی با لانگ بالا میرید. حالا این لانگی که بالا رفته چی شده؟ دوباره دقت بکنید. لانگی که بالا رفت یه 1 زرد داشته، 1 نارنجی، 2 نارنجی، 1 آبی، 2 آبی اومد. اوکی. حالا من باید بیام این سیمتری 1 آبی از اینجا شروع شده ها، چون ببینید این 1 2 نارنجی رو نمیام از اینجا 1 آبی جدیده، 3 نارنجی نشده چون اندازه 2 نارنجی اصلاح نداده. پس از شروع 1 آبی رو میگیرم، میام تا 2 آبی رو میذارم، میام سیمتری مینیمومش رو میگیرم. دوباره همون اتفاق در تایم آمریکا این اومد رفت پایین ولی این سیمتری رو نداد. پس 3 آبی نیست احتمالاً و بازار بازم میخواد بره بالا. از طرفی اینجا یه دونه 1 داشت، اینجا 2 اومده بود بالا رو زده بود، نقض کرده ولی سقف رو نزده. اون وقتی میاد پایین شما لانگش کنید و اینجا رو استاپ بذارید و اون وقت قشنگ با یه دونه 1، یه دونه 2 و 3 میرید بالا. حتی اگه شما اینجا لانگو گرفتید اینجا بستید، دوباره باید تحلیل کنید بگید با این 2 هم نرسید به سیمتری، پس 3 داره. پس وقتی این داره اینجوری میریزه با ترس کمتر این پایین لانگ میکنید، اون پایین رو استاپ میذارید، باهاش میرید برای چی؟ برای 3. وقتی میبینید که این داره حرکت میکنه و میره بالا، میتونید همینجا ببندید. بالاخره شما 2 تا پوزیشن گرفتی و سودتو کردی. یا هم میتونید نصفشو ببندید، نصف فری ریسک نگه داری و بگی داره میره برای سیمتری ماکسیموم و این بالا ببندی. خب این رفت سیمتری ماکسیموم، چی شد؟ 2 زرد رو داد. کدوم زرد؟ این 1 زرد. اوکی. حالا سیمتری مینیموم این 1 2 زرد، این 1 2 زرد، این مینیمومش اینجاست. خب از طرفی این بالا وقتی بازار افتاده، ببین شما باید در جهت ترند همیشه ترید کنید، دنبال سل و اینا نباشید. اینجا وقتی لانگ هر وقت سل شد سلشو بگیرید. اینجا 1 آبی داده اومده پایین، این سایکل رو بسته، یعنی سایکل 1 2 آبی رو، واسه همین این بالا شد 2 زرد. سایکل رو بسته برگشته بالا. فکر کنید اصلا ترید هم نکردید، نشستید تا الان. جمعه گفتید من 2 تا ترید کردم خدا بده برکت، پنجشنبه هم اینو ترید کردم خدا بده برکت، 3 تا ترید درست کردم و سودم رو بردم. حالا بازار افتاده، فاصله این 1 2 آبی زیاده، میشین کنار. بازار اومده جمعه این بالا رو زده،
یعنی چی؟ یعنی این بالا زده خواهد شد. از طرفی اومده بالای مینیمم سیمتری هم رفته، الان دارید میبینید. اولین کاری که باید بکنید اینو از اینجا بشمارید. میشمارید میبینید که یه یک جدید ساخته، دوباره اومده یه یک ساخته، از دیشب تا الان 2 تا یک ساخته. از طرفی ماکسیموم سیمتری این 1 2 زرد کجاست؟ میذارم همون بیام 15. ببینید ماکسیموم سیمتری افتاده نزدیک مینیموم سیمتری این 1 2 سفید. پس بازار تا این بالا لانگه. اوکی؟ مگر اینکه نقضی ببینید شما. خب حالا من میام اینو تو همون 15 دقیقه بعد از این 2 زرد رو بررسی میکنم. اینا رو این بمونه، حالا این همون سیمتری ماکسیموم این بمونه. ببینید شما یه دونه یک این رنگی که گذاشتم ارغوانی دارید، دوبلش این بالاست. بعد اون یه یک بنفش دارید، دوباره شده 2 بنفش اومده پایین. خب شما اصولاً الان که تایم لندن هم داره نزدیک میشه دارید میبینید یه یک بنفش دارید، یه 2 بنفش دارید، برای 3 بنفش میخواهید تریدش بکنید. محدوده برای خودتون مشخص میکنید، این میشه استاپ. این محدوده لانگ، میتونید 2 پله‌ای وارد بشید. محدوده خروج کجاست؟ این سیمتری این یک 2 بنفش رو که بگیریم سیمتری مینیمومش میشه این بالا. اینجا شما خروج میزنید، دوباره بازار چی میشه؟ میفته و 2 این رو میده. اون وقت استاپ میاد این پایین. دقت کنید استاپ میاد این پایین دوباره و شما این ریزشی که اتفاق میفته رو میشمرید. این ریزش یا 1 2 3 میشه و شما لانگش میکنید، یا بیس رالی میشه، رالی تموم شد لانگش میکنید، یا میاد یه 1 میسازه، یه 2 میسازه، میاد 1 رو نقض میکنه میره بالا. پس 3 حالت همیشه داریم. دوباره این که شد 2 ارغوانی اینجا، دوباره لانگ تا به اینجا برسیم. اینجا ما خروج میزنیم، بعد منتظر میشیم ببینیم بازار این بالا رو میزنه یا نه. اگه زد اون وقت چی داره فعال میشه؟ به جای مینیموم سیمتری 1 2 سفیدی که داشتیم ماکسیموم سیمتری فعال میشه اینجا. دوباره با چیزی که از صعود داریم میگیریمش. حالا نکته، این بیاد اینو بزنه نره بالا. خب این داره میگه این ساختاری که اینجا شکل گرفته همش بسته باید بشه. این بخواد بسته بشه ما نگاه میکنیم به پشت، میبینیم که این پایین اینجا یه 1 داریم در این نزول. این سایکل هم 1 2 3 تموم شده. خب احتمالا میخواد بیاد اینجا 1 2 کنه بعد بره بالا. میگم داو جونز سخت تریدش بخاطر میریم برای نزدک هم ببینید این نزدک 15 دقیقه است. نزدک هم این پشتی 1 زرد داشت، اینجا 1 نارنجی، 2 نارنجی، 1 آبی رفته بالا، 2 آبی اومده همه رو بسته ولی زیر 1 زرد رو نزده، شده 2 زرد. پس سیمتریش رو میگیریم، این بالاها خواهد اومد نزدک. از اینجا شروع شده حرکتی که کرده، دوباره همون کارهایی که گفتیم و اینجا انجام دادیم. میبینید که ما اینجا 1 نارنجی داریم، 2 نارنجی داریم، 1 سفید، 2 سفید اینجا. خب اینجا با 2 سفید از مینیموم رد شده مینیموم سیمتری. کدوم مینیموم سیمتری؟ مینیموم سیمتری این 1 2 نارنجی. ببینید اینو ردش کرده. اوکی، از طرفی اومده ماکسیممش هم داده و دوباره بالاش رو زده. پس این داره میره به سمت دابل. گفتیم به دابل نمیرسه معمولا، پس اونجا نخواهد رسید. پس داره کدوم سیمتری رو دنبال میکنه؟ اینجا 1 2 سفید رو که داشتیم مینیمومش همینجاست، یکم بالاتر که زده، پس داره میره برای ماکسیموم سیمتریش. پس نزدک لانگ تا این عدد 23 و 848 به عنوان یک تریدر چیکار کنن؟ چطور مارکت؟ ببینید ما یک نکته‌ای هست که باید بهتون بگم.
ببینید ما نوت شماری اینه، هدف و فلسفهش اینه. نوت شماری به شما میگه که مارکت از نقطه A میخواد بره به نقطه B بر اساس سیمتری و نوت شماری تایم بالا. مثلا تایم دیلی داره میگه از اینجا تا اینجا خواهد رفت. این حرکت داخلش رو شما نمیتونید حدس بزنید چجوری میره، چون بستگی به حجم مارکت و زمان داره که نه حجم دست شماست، نه اطلاعی ازش دارید، نه زمان دست شماست. پس داخل این میتونه هر حرکتی رو بکنه. میتونه بیاد یه 1 2 همین پایین بسازه رالی کنه، میتونه بیاد یه 1 بسازه بره بالا، 1 2 3 2 بسازه اینجوری بعد بره بالا رالی کنه. متوجه هستین؟ یا حتی میتونه با یه خبر یه رالی کنه به تیپی برسه و تمام شه و هدفش این بوده به این نقطه برسه. خب حالا همون رو بیاید اینجا. بازار میخواد به اینجا برسه. به چه شیوهی؟ این پایین یک آبی داره، 2 آبی داره، 1 نارنجی، 2 نارنجی. اوکی. این اگر هر کدام از این 1 ها رو نقض بکنه داره این سایکل رو میبنده، اینو ببنده این پشت رو میبنده، دیگه نمیتونه به این بالا برسه. بر اساس همین ما میایم استاپ ها رو تعیین میکنیم. چیکار میکنیم؟ میگیم که 1 2 آبی داریم، اوکی، 1 نارنجی، 2 نارنجی. اصلاح 2 نارنجی نباید بدیم. بعدش اومده 1 سبز زده، بعد 1 بنفش، 2 بنفش، اوکی. پس نباید زیر 1. اول اومده بالای 2 بنفش رو زده. حالا من میام یه چیزی رو نگاه میکنم، میگم از 1 بنفش تا 2 بنفش رفته، سیمتری مینیمومش چیه؟ این بالاست. اوکی اینجاست. خب عین همونی که گفتم 1 2 بیس رالی. این چون با این بیسی که داره میسازه نتونسته به اون سیمتری برسه، میخواد رالی کنه تا اینجا رو. بعد دوباره میتونه تا سیمتری ماکسیمومش هم بره، بعد اونجا بیاد چیکار بکنه؟ دوباره بریزه. یعنی بیاد اینجا بریزه بشه چی؟ 2 سبز. اون وقت استاپ میاد اینجا و شما بر اساس ریزش باید دوباره لانگش بکنید برای این بالا. هم میتونه این رالی که میکنه مستقیم بیاد به اینجا برسه و تمام بشه 1 2 سبز که احتمالاً همین خواهد بود. چرا؟ چون پشتش 2 تا 1 2 داریم، 1 2 نارنجی، 1 2 آبی. پس با 1 2 سبز خواهد رفت، اینجا کارش تموم میشه، مارکت میفته. شما لانگتون میگیری از اینجا به بعد. اگر یک ریزشی دیدی سلش میکنی، استاپ میذاری، باهاش میای پایین. این هم نکاتی بود که برای نزدک گفتم. خب امیدوارم که این جلسه براتون مفید واقع شده باشه. اگه به این روش علاقه‌مند شدید حتما در قسمت آموزش ها میتونید برید آموزش رایگان رو ببینید. همین نکات اونجا گفته شده به زبان ساده تر و راحت تر و از ابتدا. آموزش هم به زودی تکمیل میشه ان شاءالله از هفته آینده. تا جلسه بعدی، خدا نگهدار.